آیا میدونستید که خورشید واقعاً در حال آتش گرفتن نیست؟ خورشید ما توپ آتشین سوزانی در مرکز منظومه شمسی نیست. اون در واقع یک راکتور هسته‌ای بزرگه. درون ستاره ها اتم های هیدروژن با همدیگه ترکیب میشن و اتم های هلیوم رو تشکیل میدن. در طی این فرایند همجوشی هسته‌ای مقادیر عظیمی از انرژی آزاد میشه. این انرژی به همه جهات پرتاب میشه و در نهایت راه خودش رو به سمت شما پیدا میکنه. خب ما در مورد سوختن حرف زدیم، اما واقعا در فضا چه چیزی در حال سوختنه؟ شهاب سنگ ها ممکنه جوری به نظر برسن که در حال آتش گرفتن هستن، چون که در جو ما میسوزن. البته دقیقاً اینجوری نیست. اگه به اندازه کافی خوش شانس باشید و بتونید نگاهی کلی به یک شهاب سنگ در حال ورود به جو خودمون بندازید، اون چه که واقعا میبینید درخشش ناشی از فشار شدید هوا در جلوی شهاب سنگه. همونطور که در جو ما سرعتش بیشتر میشه، هوای جو ما در قسمت جلویی اون فشرده میشه و باعث بالا رفتن دما و در نهایت آتش گرفتن و درخشان شدن قسمت جلویی اون میشه. در نتیجه این همه گرما شهاب سنگ ها تمایل دارن در جو ما بسوزن، حتی اگه از نظر فنی در حال آتش گرفتن نباشن. حالا در حالی که اتمسفر ما آخرین خط دفاعی ماست، متاسفانه برخی از سنگ‌های فضایی اونقدر بزرگ هستند که اتمسفر ما قبل از برخورد این شهاب سنگ‌ها به زمین نمیتونه اونها رو از بین ببره. بنابراین درست مثل فیلم‌ها اگر یک سیارک غول‌پیکر به سمت ما بیاد، احتمالاً اون رو باید با موشک هسته‌ای نابود کنیم دیگه. درسته؟ نه، به هیچ وجه. بمباران هسته‌ای یک شهاب سنگ میتونه به ما کمک کنه که چند تا تیکه از اون بکنیم، اما به معنی این نیست که کاملا ایمن خواهیم بود. اگر ما یک شهاب سنگ رو بمباران هسته‌ای کنیم، به قطعات کوچکتر زیادتری تقسیم میشه و هر یک از اونها یا حتی صدها مورد از اونها هنوز میتونن خطرات بزرگی برای زندگی روی زمین باشن. امیدوارم که صحبت در مورد خطرات سیارک ها شما رو خیلی نترسونده باشه. اما اگه ترسیدید، اشکاتون رو از روی چشماتون پاک کنید. اما آیا میدونستید که در فضا نمیتونید گریه کنید؟ خب یه جورایی شما میتونید به اندازه‌ای که دوست دارید گریه کنید، اما قطرات اشک شما مثل اینجا روی زمین روی گونه‌هاتون فرو نمیریزن. به لطف ریزگرانش‌های موجود در فضا، اگر توی ایستگاه فضایی بین‌المللی انگشت کوچولوی پاتون به لبه مبل بخوره و اشک توی چشماتون جمع بشه، اشک‌هاتون به شکل یک لکه آبکی جمع میشه که شناور میشه یا به جلوی صورتتون میچسبه. وقتی کلمه ریزگرانش رو شنیدید، ممکنه بگید که آیا اشتباهی نگفتی؟ آیا همیشه به ما گفته نشده که جاذبه در فضا وجود نداره و اگه جاذبه وجود نداره پس نباید وزنی هم وجود داشته باشه؟ در غیر این صورت فضانوردان چجوری میتونن در اطراف ایستگاه فضایی بین‌المللی شناور باشن؟ خب اصطلاح گرانش صفر گمراه کننده است. همیشه مقداری نیرو بر روی یک جسم وارد میشه، اما در مورد فضانوردان در ایستگاه فضایی بین‌المللی اونها در واقع بی وزن نیستن. اونها در حال سقوط آزاد دائمی هستن. به لطف گردش اونها به دور زمین، اونها همیشه در حال سقوط هستن، اما هیچ وقت فرود نمیان. اما یه چیز جالب دیگه در مورد فضا اینه که هیچ کس فریاد شما رو نمیشنوه. شاید اون صحنه فیلم بیگانه ها رو به یاد داشته باشید، اما این فقط تا یه نقطه‌ای درسته. مناطقی در فضا وجود داره که ممکنه ذرات کافی برای عبور صدا وجود داشته باشه، مثل ابرهای گازی داغی که اطراف سیاهچاله‌ها رو احاطه کردن. اگر گاز کافی وجود داشته باشه، ممکنه حتی زمزمه‌های ضعیفی از صدای سیاهچاله هم به گوشتون برسه. وقتی صحبت از صدا میشه، ممکنه این دروغ رو شنیده باشید که همه سیارات آهنگ و موزیک مخصوص خودشونو دارن. ریشه این مورد به هزاران سال قبل برمیگرده، به زمانی که ستاره شناسان باستان در مورد موسیقی سیارات نظریه پردازی میکردن. اونها فکر میکردن که حرکت سیارات ممکنه به خودی خود نوعی موسیقی ایجاد کنه. اما این تا حدودی درست نیست. میدان مغناطیسی سیارات با ذرات باردار در ارتباط هستند و تشعشعات رادیویی حاصل از این تعامل میتونه به امواج صوتی تبدیل بشه. و نگران نباشید، دانشمندان قبلا این کار رو برای شما انجام دادن.
اما این سر و صداهای وهم برانگیز دقیقاً برای گوش من و شما مثل موسیقی نیست. اگر همچنان بخوایم در مورد سر و صدا توی فضا بدونیم، الان زمان خوبیه که در مورد اینکه چرا در فضا بیشتر صدا وجود نداره صحبت کنیم. این به این دلیله که فضا یک خلأه، اما نه به طور کامل. خلأ زمانی رخ میده که هیچ ماده‌ای وجود نداشته باشه، نه اتمی، نه مولکولی، نه هیچ چیزی. مطمئناً فضا بسیار خالیه، اما خلأ کامل نیست. همیشه چند تا اتم سرگردان در فضای خالی غول‌پیکر بین کهکشان‌ها قایم شدن. شاید وجود کمتر از یک اتم برای هر متر مکعب واقعاً به شرایط خلأ نزدیک باشه، اما خلأ کامل فضا یک دروغه. به لطف فیلم‌ها و شایعه‌های مختلف، دروغ دیگه‌ای که به شما گفته شده اینه که وقتی یک فضانورد مستقیما بدون لباس فضایی در معرض فضا قرار میگیره چه اتفاقی میفته. اگه در یک پیاده‌روی فضایی هستید و لباس فضایی یا کلاه ایمنی شما شکسته، این قطعاً یک خبر بده. فضا برای بدن انسان بسیار خشنه و اگه نتونید به سرعت به این موقعیت واکنش نشون بدید، احتمالاً میمیرید. اما مطمئن باشید شما به خودی خود منفجر نمیشید. در حالی که شما در فضا در حال حرکت هستین، ممکنه بیایید راجع به یه تصور غلط دیگه صحبت کنیم، اما برای این باید اول جهت خودمون رو در فضا تغییر بدیم. شاید سعی کنید هوا رو در یک جهت فوت کنید تا ببینید آیا اون شما رو به حرکت در میاره یا نه. البته که جواب منفیه و باور کنید این فقط به این دلیل نیست که شما کلاه ایمنی روی سر خودتون دارید. حتی اگه شما بتونید هوا رو با تمام قدرت بازدم کنید، اونقدر قوی نیست که شما رو تکون بده. به همین دلیله که کمربند ایمنیتون به نرده ها باید چسبیده باشه یا پیشانه های روی لباستون کار کنه، وگرنه دیگه باید با ایستگاه فضایی خداحافظی کنید. اما نکته جالب در مورد ماهه. در واقع قسمت تاریکی از ماه وجود نداره، حداقل نه یکی که برای همیشه تاریک باشه. واقعیت اینه که ماه به طور جذر و مدی به زمین قفل شده. این به این معنیه که ماه برای یک چرخش کامل در محور خودش به همون اندازه زمان میبره که یک بار به دور زمین بچرخه. این به این معنیه که شما فقط میتونید نور خورشید رو در یک طرف اون ببینید، اما هر دو طرف ماه هر روز توسط نور خورشید روشن میشه. برای جمع‌بندی فهرست دروغایی که به شما گفتن در این ویدیو، بیایید شما رو تا سیاره زمین برسونیم. از دیدگاه شما این یه توپ آبی زیباست و یک کره گرد عالی به نظر برسه. به هر حال این چیزیه که در تمام عمر به ما گفته شده، اما شرط می‌بندم میتونید حدس بزنید که جمله‌های بعدیم چیه. درسته، این یک دروغ بزرگه. زمین از نظر فنی یک کره ماته. این به این معنیه که در قطب شمال و جنوب کمی مسطحه، در حالی که در خط استوا مقداری برآمده است. حالا چطوری ما به این نتیجه رسیدیم؟ خب تصور کنید زمانی که این سیاره در حال شکل گیری بود، کمی شبیه به یک توپ بزرگ خاکی بود. همونطور که میچرخه، قسمت بالا و پایین اون کمی به سمت پایین فشرده میشه، در حالی که وسط اون افت میکنه و بیرون زده به نظر میرسه. حالا میخوام یه چیز جالب دیگه بهتون بگم. شما میدونستید قبل دایناسورها هم موجوداتی روی زمین حکومت میکردن؟ برای فهمیدن اینکه چه موجوداتی روی زمین قبل از دایناسورها حکومت میکردن، میتونید روی ویدئویی که روی صفحه نمایشتون نشون داده میشه کلیک کنید. راستی قبل کلیک کردن روی این ویدیو لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره.